یه چیز دیگه تو دنیا میتونه ضربان قلب یه دونه عشق فیلم رو بالا ببره. یه فیلم خوب اکشن، اونم یه اکشن کره‌ای. خوش اومدید مووی دیلر. با معرفی چند فیلم اکشن از سینمای کره اومدم پیشتون. سینمای کره رو با یه سری اسم معروف میشناسن: پارک چان ووک، بونگ جون هو، فیلمایی که این سالا ساختن، اسکارایی که گرفتن و چند تا کارگردان دیگه. ولی ژانر اکشن تو سینمای کره رو دست کم میگیره، ژانری که یه سر گردن از کشورهای دیگه بالاتره. بریم داشته باشیم 5 تا از بهترین فیلم‌های اکشن سینمای کره رو. یه نکته مهم: این قسمت اول از سری فیلم‌های اکشن سینمای کره است و به مرور قسمت‌های بعدی هم آپلود میشه. یه نکته دیگه، بشینید تا آخر ویدیو که 5مین فیلم یکی از بهترین فیلم‌های سینمای اکشن و شاید بشه گفت از بهترین فیلم‌های سینمای کره است. وقتی حرف از فیلم اکشن میشه، نه درام خیلی مهمه، نه داستان، اکشن مهمه. اینجا میریم که داشته باشیم فیلمایی که یکی یکی دود از سرت بلند کنه. فیلم اول A Bittersweet Life، محصول 2005. به این توجه نکنید که فیلم برای 20 سال پیشه. همین الان دگمه پلیو بزنید 2 ساعت میخکوبتون میکنه. اگه کسی از من سوال کنه چرا مردم عاشق فیلم‌های اکشن سینمای کره‌ان، دقیقاً همین اسم براشون. اینجا با یه داستان ساده طرفیم. یه مرد ساکت و حرفه‌ای که زیر نظر رئیس مافیا کار میکنه. آدمیه که به ظاهر هیچ احساساتی نداره، اما وقتی مأمور میشه نامزد رئیس رو زیر نظر بگیره و بعد میبینه که اون دختر یواشکی با یکی دیگه رابطه داره، دچار تردید میشه. به جای اینکه گزارش بده یا دختر رو بکشه، تصمیم میگیره بهش رحم کنه و همین رحم کردن زندگی آرومش رو جهنم میکنه. فیلم یه سردی و فضای بیروحی داره که کم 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 این سردی شعله‌ور میشه و همینجور مدام میاد جلو جلو جلو، آتیشت میزنه. همه چیز توی این فیلم درباره کنترل احساساته و لحظه‌ای که این کنترل از دست میره انگار که در جهنم باز شد. چیزی که این فیلمو خیلی خاص میکنه اکشن واقعیشه، همون چیزی که شما دنبالشید. شماها هم مثل من خسته شدید از اون اکشنی که پر از کاته، میدونیم که چقدر بدلکار دارن این کار رو انجام میدن و دیگه اونجوری که باید شاید ما رو ارضا نمیکنه. ولی اینجا شما با یه اکشنی طرفید که دیگه یه جاهایی پاوز میزنید و میگید بسه دیگه نزن. یه سکانس توی آسانسور داره این فیلم، من دیگه چی نمیگم، من دیگه چی ندارم. همین سکانس رو ببینید و این بیاید نظر بدید، بیاید کامنت بذارید نظرتون راجع به اون سکانس اکشن چیه، چجوری ساخته شده، چجوری بازی کردن و چجوری اون ریتم رو حفظ کردن. فیلم همزمان هم خشنه هم شاعرانه. تو با نقش اول فیلم یه جورایی همدردی میکنه، یه جورایی اون دردی که داره میکشه، خیانت، تنهایی، مرگ. کارگردان سعی کرده از نورپردازی بسیار خاصی استفاده کنه که چهره ها رو یه جورایی سردتر و جدیتر نشون بده. یه موسیقی متن فوق‌العاده که ترکیبی از موسیقی جاز و موسیقی کلاسیک که تضاد عجیبی با خشونت صحنه‌ها داره. در آخر این فیلم از بهترین فیلم‌های سینمای اکشن کره است و بعد از 20 سال هنوز سر پاس و یه شاهکار فراموش نشدنیه که هالیوود نتونسته همچنان مشابهش رو بسازه. حالا بریم سراغ فیلم دوم. اگه فقط یه لحظه پلک بزنی یه سکانس خفن رو دست میدی. فیلم ساسپکت یا مظنون، محصول 2013. توی این فیلم قهرمان ما یه مأمور اطلاعاتی اهل کره شمالیه که توسط کشور خودش فروخته شده و حالا توی کره جنوبی داره زندگی میکنه. اون تبدیل شده به یه آدم فراری. همزمان با اینکه دنبال پیدا کردن قاتل خانواده‌شه، توسط نیروهای امنیتی کره جنوبی هم تعقیب میشه، چون فکر میکنن یه جاسوس خطرناکه. حالا اون هم باید انتقام بگیره، هم زنده بمونه، هم حقیقت رو ثابت کنه. فیلم یه اکشن فراری محور تمام عیاره و داستانش هم پر از توطئه، خیانت و آدمای خاکستری.
قهرمان ما یه آدم معمولی نیست، یه شخصیت کلیشه‌ای نداره، گذشته تاریخی داره و الانم توی دنیای خیلی تاریک داره دست و پا میزنه. ریتم فیلم از همون اول بدون مکث بالا و بالا و بالاتر میره و یه جورایی نفس تماشاچی رو تو سینه‌ش حبس میکنه. صحنه‌های تعقیب و گریز با ماشینش، مبارزه‌های تن به تنش و همچنین اون دوربینی که خیلی جای درستی قرار داره و با یه تدوین خیلی خوب باعث شده که این صحنه‌های اکشن خیلی بهتر به نظر بیاد. اگه بخوام یه سکانس خفن از این فیلم بهتون معرفی کنم، سکانس تعقیب و گریز تو خیابون‌های سئول. بشینید ببینید و لذت ببرید. تعقیب و گریزا خیلی حرفه‌ای طراحی شدن و یه جورایی همه چی آماده است تا یه دونه فیلم اکشن با کیفیت بده. کارگردان این فیلم هم دقیقا همینو میخواسته که تا جایی که ممکنه شخصیت‌ها خودشون نقش خودشون رو بازی کنن، از بدلکاری کمتری استفاده بشه و تا حد ممکن فیلم واقعی به نظر بیاد و واقعی به نظر میاد. خلاصه که انگار خودت داری تو خیابونای سئول میدوی، کتک میخوری، با پلیس دعوا میکنی، با ماشین رانندگی میکنی و بوم تصادف میکنی. خب بعد از معرفی 2 فیلم الان اینجاست که نوبت شماست. کامنت بذارید برای من. خوشحال میشم که معرفی کنید فیلم‌های خوبی که از سینمای اکشن کره دیدید. بگید کدوما هستن، برای چه سالین و چرا از اون فیلم‌ها خوشتون اومده. کامنت گذاشتن شما و معرفی کانال به دوستا و آشنایاتون بزرگترین حمایت از من. بریم که داشته باشیم فیلم سومو، A Dirty Carnival، محصول 2006. این یه فیلم گنگستری خفنه که بوی خیانت و عرق و دود و خون میده. توی این فیلم یه گنگستر سطح پایین توی باند مافیایی رو داریم که پسر خوبیه، ولی گیر کرده بین یه زندگی نکبتی، یه مادر مریض و یه رئیس بیرحم. وقتی یه فرصت طلایی واسش پیدا میشه، اینکه یه قتل خیلی خفن رو انجام بده. قشنگ سر دورتون میفته، سری میره بالا توی باند، ولی خب توی دنیای خلاف هرچی بالاتر بری سقوطت دردناکتر میشه. وای به حالش که بهترین دوستش که الان شده یه فیلمساز تصمیم میگیره درباره زندگی یه گنگستر واقعی فیلم بسازه و این یعنی تمام رازهای این مرد ممکنه رو بشه. همون جوری که این فیلم از اسمش پیداست، یه سیرک واقعی کثیفه، درتی کارناوال. اینجا داریم دنیای بیرحم زیرزمینی رو میبینیم. چی این فیلمو خاص کرده؟ اون طبیعت انسانی شخصیتاش. ما اینجا آدمایی داریم که انگار توی این دنیا گیر کردن، نمیدونن چیکار کنن و نمیتونن خودشون رو خلاص کنن. دوباره اینجا هم یه زد و خورد یه جورای اساسی داریم، دست از سر ما بر نمیداره. انقدر این کارو واقعی انجام میده که انگار ما واقعا خودمون همونجا هستیم بالا سر همین شخصیت ها. میگم شاید پیش خودتون بگید این فیلم ها داستانه پیچیده‌ای ندارن، ولی چرا؟ داستاناشون به حدی که باید پیچیده هست. برای یه فیلم اکشن صحنه‌های اکشن مهمه و اون داستانا شاید اونقدر مهم نباشه که اینجا البته به همونا هم خوب پرداخته شده. اینجا دعوا خیلی کثیف نشون داده میشه. هر درگیری انگار آخرین نبرده و هر مشت انگار آخرین مشت. نکته آخر این که این فیلمم توی دنیا خیلی تو زمان خودش قدر دیده نشد، ولی الان خیلی راجعش صحبت میکنم. از بهترین هاست. برید و ببینید و با این یکی هم کلی عشق. فیلم چهارم میرسیم به یکی از خفن‌ترین، خشن‌ترین و یه جورایی بهترین فیلم‌های اکشن سینمای کره، The Yellow Sea، دریای زرد، محصول 2011. قبل از اینکه بریم توی داستان اینو بهتون بگم، کارگردان فیلم ناهونگ جینه. شاید اسمش به اندازه اون 2 کارگردانی که گفتیم بزرگ نباشه، ولی این کارگردان فیلم چیسر رو ساخت و بعد این فیلم و بعد از این فیلم یکی از مهمترین فیلم‌های سینمای ترسناک کره و یا شاید دنیا، ویلینگ. در رابطه با یکی از فیلم‌هایی که ناهونگ جین به عنوان نویسنده باش همکاری کرده، یعنی فیلم مدیوم، لینکش میذارم این بالا، صحبت کرده بود. حالا میریم داشته باشیم
یلوسی رو ببینیم اینجا چی کار کرد. ماجرا درباره راننده تاکسی بدبخته که توی منطقه سردرگم بین چین و کره جایی به اسم یانبیان زندگی میکنه. اون غرق بدهیه. زنش رفته کره جنوبی کار کنه و خبری ازش نیست. خودشم داره تو فقر دست و پا میزنه. یه رئیس مافیا هم یه پیشنهاد خفن بهش میده. برو کره، یه آدم بکش، پولتو بگیر، زندگی تازه رو شروع کن. اونم بدبختیاشو میذاره تو کولش و راهی سفر مرگبار میشه. اما وقتی پاش به کره میرسه، نقشه‌ها به طرز وحشیانه‌ای به هم میریزه و حالا اون وسط باید با پلیس، باندای مافیایی و خود زنده موندن همزمان بجنگه. این فیلم یه نفس عمیق از ته تاریکی و بیکسی و درموندگی. از همون صحنه‌های اول اون حس خفقان رو حس می‌کنه. نقش اول ما یه قهرمان کلاسیک نیست، یه آدم بدبخت بیچاره است و اینه که اینقدر داستان رو واقعی میکنه و ما باهاش همزاد پنداری میکنیم، باهاش راه میافتیم تو این سفر. فیلم با جزئیات و کم کم نشون میده که یه آدم چجوری به یه هیولا تبدیل میشه. یه نکته جالب بهتون میگم، توی این فیلم تا جایی که میشه از اسلحه و تیر و تفنگ کمتر استفاده شد. ما اینجا چاقو داریم و تبر و ببینید که چی کارها که نمیکنن. توی فیلم یه جوری به هم حمله میکنن، یه جوری همدیگر رو میزنن و اکشن فیلم یه شکلی واقعیه که اصلا من خودم یه جاهایی فیلم رو استاپ کردم و گفتم نه دیگه اینقدرم نه. واقعا دارن این کارا رو به خودشون انجام میدن. اگر نمیتونید، دلش رو ندارید، این اکشن رو نبینید. ولی اگر واقعا دنبال یه اکشن خالص، خام و یه جورایی خشن تا جایی که میشه هستید، یلوسی دقیقاً همون فیلمیه که دنبالشید. اما فیلم پنجمی که قولش رو بهتون بگم، هر وقت صحبت از جهانی شدن سینمای اکشن کره میشه، اول از همه اسم یه فیلم میاد وسط، The Man From Nowhere، محصول 2010. این فیلم یه ترکیب جادوییه، هم کاملا احساساتیه و هم آدرنالین شما رو بالا میبره. یه داستان خیلی ساده، ولی همین داستان انقدر با قدرت روایت میشه که تو نمیتونی پلک بزنی. فیلم داستان یه مرد مرموز و تنهاست. ظاهرش بیروح و بی‌تفاوته، کسی چیزی از گذشته‌اش نمیدونه. تنها آدمی هم که باهاش ارتباط برقرار میکنه یه دختر کوچولوی بامزه است. وقتی مادر این دختر کوچولو درگیر خلافکارا میشه و بعدم این دختر کوچولو دزدیده میشه، اونجاست که این مرد گذشته سیاه و خونین خودش رو کنار میذاره و تبدیل میشه به یه هیولا. یه هیولایی که همه چیز رو برای نجات اون دختر به آتیش میکشه. این شخصیت پر از درد و خشمه، انگار همه دردای دنیا جمع شده تو وجودش. همونجور که گفتم فیلم خیلی احساساتیه. اتفاقایی که بین این مرد و دختر میفته خیلی خیلی شما رو قلقلک. رابطه قهرمانمون با این دختر کوچولو در عین سادگیش انقدر جالب و جذاب و گرمه، شما هم انگار بهشون وصل میشید و اصلا دوست ندارید اتفاقی برای اینو بیفته. اونجاست که داستان شروع میشه، اکشن شروع میشه و اون اتفاق میفته. مبارزه ها اینجا دیوونه کننده است. دیگه نگم بهتون، برای همینه که فیلم پنجم گذاشتمش. اینجا هیچ چیزی نیستش که توی سینمای اکشن باشه توی این فیلم نباشه، اونم به بهترین کیفیت خودش. بازی بازیگران، دوربین، موسیقی، همه چی. حتی سیاهی لشکرها هم که اون گوشه کنار وایسادن، تیر میخورن، لگد میخورن، اونا هم دارن کارشون رو بهترین نحو انجام میدن. این فیلم هیچ چیزی کم نداره. قطعاً از جواهرات سینمای کره و یکی از بهترین فیلم‌های اکشنیه که تو این حداقل 20 سال اخیر ساخته شده. یکی از سکانس‌هایی که باید راجع به صحبت کنم، سکانس درگیری با چاقو توی راهرو. انقدر دوربین توی این سکانس سیال و درسته، انقدر طراحی مبارزه ها درست و بجاست. این سکانس تبدیل شده به یکی از نمادهای سینمای اکشن مدرن. برید بشینید ببینید و لذتش رو ببرید. ولی کامنت فراموشتون نشه. خلاصه که کارگردان کم نذاشته، بازیگرا هم کم نذاشتن، شما هم کم نذارید. لطف کنید حمایت کنید. لایک و ساب مثل همیشه
زدن اون زنگوله، با خبر شدن از جدیدترین ویدیوها. تا برنامه بعد، تا اکشن بعد.